الیاس جان عزیز آمدیم خف بیغ پنبه او دن بود از اینجا اینه کرش برش خریداری کردیم در زرنج میبریم که بخیر اینجا پرتیم که او دندی توی شوند مردم پایشتر نشد. پس کلا میدی؟ ماشاءالله ماشاءالله. خب اینجا خیلی از آقای بود اینجا از ساده شده میگه را سعی کنیم اینجا بنظرم خیلی ابی مسجد کن برام چیه؟ مسجد قلعه بیبی چند روز پیش سروی کرده بودیم بندهشون خراب هم بود و دسته هم نداشتک. الحمدلله امروز تاریخ نه 28 ماه مبارک رمضان و روز جمعه محمدی چند؟ 9 سور است و اینجا یک چکوریان بود او دن میشد یک زرنجه که ما آوردیم انداختیم این مکمل دور شد و او هم بخیر اما خدا نصف صاف پاک مبرایه بیادرها اینا را اگر شما کدام دعا میکنی بر کسی که براتون کمک کدام پیام چیزی داریم در خدمت ما تشکر میکنیم از شما که زحمت کشیدین اومدین اینجا و منبر جو کردین این مردم میتونه که از این آبش صورت نرمال استفاده بکنه بدون آوازه که بدون اینکه برق بکنه باشه هر لحظه که استفاده بکنه. ما تشکر میکنیم همچنین در قسمت از اینکه فرش باشتن که میکنیم تحیه کردن یا تحیه شب در نظر برم باز یک ویدیو برمو بگیریم در پلیس افیلیتون باشه کارهای شما که در قسمت همکاری کردن تشکر میکنیم. خداوند به اجر برش مناسب برکت از این روز جمعه محمدی هر کسی که روز جمعه هر کسی که می فند همه که ما کرده خداوند برش اجر نصیب بکنه. صحت و سلامتی برش نصیب بکنه. رزق فراوان برش خداوند نصیب بیشتر برش نصیب کنه که بتونه بیشتر کمک بکنه برای مردم، برای یتیما، برای غربا، برای مساجدی که واقعا قابل کمک است برشون کمک بکنه و بیشتر برشون بده. دیگه بازم تشکر میکنیم از شما. ان شاء الله که استفاده